ہر سمت در دور ظلم و زیادتی و بربریت نظر می آید. ہر یک راز دیگر شکایت است. رعایا راز حاکم شکایت است و مالک راز غلام شکایت است. نوکر راز آقا شکایت است. والدین را خود فرزند شکایت است. ہمسایہ برای حق ادا کردن تیار نیست. فرزند حق والدین برای ادا کردن نیست. بر والدین ظلم و زیادتی ہمیشہ شکستہ می شود. عزت و احترام و آداب اعراب پامان کردہ شود و والدین حرکت ناپاک کردہ شود. برای مادر ظلم و زیادتی می کنین. ہر مادر می مادر شکم خود داشت. ہر مادر سے ہر مادر محمد شاکر دانوان کی دنوں کے تشریف و در زبان فارسی تقریر پیش ہوا. فلک سے توڑ کر دیکھو ستارے لوگ لائے ہیں. فلک سے توڑ کر دیکھو ستارے لوگ لائے ہیں مگر بے وہ نہیں لائے جو سعادت لوگ لائے. اور زبان اور فارسی کی تقریر پیش ہوئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. حمد بے حد مر خدائے پاک را، حمد بے حد مر خدائے پاک را، آتے اماداد مشت خاک را. کریمہ ببخشائے برحال ماں، کریمہ ببخشائے برحال ماں، کہ ہستم اسیر کمند ہوا. سید الکونین ختم المرسلین، آخر آمد بود فخر الاولین. صد ہزارہ رحمت جہاں فری، صد ہزارہ رحمت جہاں فری، بر و بر آل پاک طاہرین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق اللہ العظیم. اما ہے چیز کند ایدر زمانہ ترقی، اما ہے چیز کند ایدر زمانہ ترقی، مگر ایچے غضب است کہ مرد انسان ہمی شود. یاد دارین ای نصیحت است، فرض اطاعت والدین است. مکنید آگارا شما گاہے ناخوش، مکنید آگارا شما گاہے ناخوش، زیر قدم آہا جنت است. برادران اسلام، واجب التقریب بزرگان دین، احسان عظیم و کرم رب کائنات شد کہ مالک دو جہاں مارا دری محفل قرنور و اجلاس بابرکت توفیق نشستم دا. خدا تعالی پروگرام را پذیر آئی نوازت، آمین. دری محفل متبرک مرابر حقوق والدین موقع خطاب کردن ہم اختاشن من چند دقیقہ آئی موضوع گفتگو خواہم کرد. توقع است کہ ماحول سن زندگی را برقرار خواہیم داشت. در دور پرفتن امروز مابر دنیا نظر طاہرانہ می اندازین ای محسوس می شود کہ استچار سنت صدای مطالبہ حقوق نخورش می شود. ہر سنت در دور ظلم و زیادتی و بربریت نظر می آید. ہر یک راز دیگر شکایت است. رعایا راز حاکم شکایت است و مالک راز غلام شکایت است. نوکر راز آقا شکایت است. والدین را خود فرزند شکایت است. ہمسایہ برای حق ادا کردن تیار نیست. فرزند حق والدین برای ادا کردن نیست. بر والدین ظلم و زیادتی ہمیشہ شکستہ می شود. عزت و احترام و آداب اعراب پامان کردہ شود و والدین حرکت ناپاک کردہ شود. برای مادر ظلم و زیادتی می کنین. ہر مادر می مادر شکم خود داشت. ہر مادر سے ہر مادر 2 سال شیر آشامین. ہر مادر خاطر طفل مصیبت برداشت کر. ہر مادر مصیبت طفل را مصیبت خود فامین. مراد افتید و سعید حق والدین ہمی است. برای دور ظلم و زیادتی ہمی شکستہ می شود. عزت و احترام و آداب اعراب پامان کردہ شود. ہرگز نیست یہ حق والدین نیست. یاد دارے کہ اگر شخص والدین عزت والدین قدرہ خراب کرد، برای ظلم و زیادتی کرد، او جائے خود جہنم کرد. من از طرف خود نمی گویم، در حدیث شریف موجود است از حضرت امامہ
خدا تعالی مارا شمارا خدمت والدین توفیق بدہن آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.